اینجا بازار رشته، جایی که اگر عجله داشته باشی خیلی چیزا رو نمیبینی. تو این ویدیو یکم تو بازار پرسه میزنیم و آخرش هم سری میزنیم به بخشی که بعد از آتش سوزی دی 1404 هنوز در حال بازسازیه. یکی از اولین چیزهایی که تو بازار رشت توجهت رو جلب میکنه بوهای متنوع اونجاست، مثل بوی تند ماهی دودی. این ماهی تو گیلان با یه روش سنتی اول نمکسود و بعد دودی میشه. ماهی دودی به عنوان یه چاشنی شور کنار کته، باقالا قاتق، ترشه تره و غذاهای دیگه مصرف میشه. خالواش و چوچاق از سبزی‌های محلی و معطر شمال هستند که عطر و طعم خاصی به غذاهای گیلانی میدن. این سبزی‌ها از طعم دهنده‌های اصلی خوراکی‌هایی مثل زیتون پرورده، دلار، مرغ ترش، ماهی شکمپر و خیلی غذاهای دیگه هستند. چوچاق خالواش نه محلی. بیا ببر ارجونه بیا این بره بازار دیگر مورا نیاد. بوی سیر تازه هم از عطرهای جدا نشدنی بازاره. اینجا انگار یه مرکز تخصصی سیره. انواع مختلف سیر خشک و سیر تازه رو میتونی پیدا کنی. برگ سیر برای غذاهایی مثل سیرواویج و سیرقلیه گیلانی استفاده میشه و خود سیر هم یکی از ترکیبات اصلی خیلی از غذاهای گیلانیه. سیر تازه هم خیلی وقتها کنار غذا خورده میشه. سیر ترشی هم از اون چیزایی که تو شمال خیلی طرفدار داره. سیر مدت طولانی داخل سرکه میمونه، کم کم رنگش تغییر میکنه و طعمش عمیق‌تر و ملایم‌تر میشه. میلادم با عشقه. بین چیزایی که تو بازار رشت میبینی، گمج از اون چیزایی که توجه رو جلب میکنه. گمج یه ظرف سفالی چند صد ساله است که اسمش از گویش گیلکی میاد. وقتی فلز گرون بود و خاک گیلان برای ساخت ظرف مناسب، گمج به وجود اومد. گمج به خاطر جنس و فرمش گرما رو یک نواخت نگه میداره و برای پخت و طعم گرفتن غذا خیلی مناسبه. پنیر سیاه مزگی هم یه پنیر محلیه که خاصگاهش روستای سیاه مزگی شفته. این پنیر از شیر خالصی که خامش گرفته نشده تهیه و تخمیر میشه و بافتی متخلخل و نیمه متراکم داره. چون در برابر حرارت مقاومه، علاوه بر صبحونه و مزه کنار غذا، تو غذاهایی مثل پنیر برشته گیلانی هم استفاده میشه. کلوچه فومن هم از شیرینی‌های سنتی و محبوب گیلانه که با دارچین، هل و مغز گردو طعمدار میشه و با مهر مخصوص خودش نقش میگیره. این نقش‌ها الهام گرفته از نقوشی مثل گل لوتوس و گردونه مهر هستند که از نقش‌مایه‌های باستانی ایران الهام گرفته شدند. رشته و خوشکار هم از شیرینی‌های سنتی گیلانه. رشته از آرد برنج درست میشه و با ابزار مخصوص به صورت لایه‌های نازک روی سینی مسی داغ شکل میگیره. خوشکار هم مغز شیرین داخل اونه که از گردو، شکر، هل و دارچین درست میشه. بعد مواد داخل رشته قرار میگیره و تا میشه و در نهایت داخل روغن سرخ میشه.
از ورزا یا گاو نر محلی تهیه میشه در واقع بخش کوهان پشت گردنشه که بافتی لایه لایه از گوشت و چربی داره. این بخش معمولاً برای کباب استفاده میشه و طرفدارای خودش رو داره. تو قسمت ماهی فروش ها انواع مختلف ماهی های شمال به فروش میرسن. یکی از معروف ترین ها ماهی سفیده که هم گوشتش و هم اشپلش طرفدارای زیادی داره و تو سفره شب عید ایرانی معمولاً کنار سبزی پلو دیده میشه. اوزونگورون هم که اسمش به معنی دماغ درازه بیشتر به خاطر خاویار مرغوب دریای کاسپیان شناخته میشه و سالها از این منطقه به کشورهای مختلف صادر شده. گوشتش هم به خاطر استخوان کم و مناسب بودن برای کباب خیلی محبوبه. این میوه هم از اون چیزایی که سر اسمش اختلافه. تو گیلان بهش انبه یا عمو میگن، ولی با اسم ازگیر ژاپنی یا گلابی جنگلی هم شناخته میشه. اگه حالی چه میخواد یکی دیگه از جاذبه های بازار رشت کافه ها و چایخونه هاشه. جاهایی که میتونی وسط شلوغی بازار یکم بشینی و استراحت کنی، هم چایی بخوری هم غذاهای محلی گیلان رو امتحان کنی. غیر از این کافه ها و چایخونه ها هم سالهاست بخشی از حال و هوای بازارن و هنوز اون فضای صمیمی و سادهشون رو حفظ کردن. بازار رشت فقط جای خرید و فروش نیست. اینجا خود زندگیه، با شیرینی ها و تلخی هاش، از صدای ماهی فروش ها تا بخار چای، از قدم های آدم هایی که هر روز از این راهروها رد می شدن تا کسایی که بعد از آتش سوزی نیستن. بازارها شاید بسوزن، دیوارها سیاه بشن، اما چیزی که باقی میمونه خود زندگیه. زندگی هم شاید همین باشه، ادامه دادن، ساختن دوباره و روشن نگه داشتن چراغ‌ها. و بازار رشت هنوز زنده است.